عرض ادب و احترام ارادت، وقتتون بخیر. دانیالم اینجا نیو ارزه و قراره توی این ویدیو 4 ارز جامونده بازار یا به اصطلاح 4 آلت کوین جامونده بازار رو بررسی کنیم. ارزهای خوبی هستن، تو نقاط مناسبی هستن، قراره ببینیم تو چه وضعیتی هستن و با بررسی خودتون انشالله تو سبد سرمایه گذاریتون میتونید بیارینش. یه نکته ای که باید بگم، یکیشون، البته این ویدیو قرار بود دیشب بگیرم، دیروز منتشرش کنم، تنبلی کردم. یکی از اون ارزها یه مقدار حرکت خوش آغاز کرده، ولی امیدوارم که مجددا فرصت بده و ما بتونیمش توی سبد خودمون خرید مناسب تو نقطه مناسب ازش داشته باشیم. ارز اولی که قرار بررسی کنیم ارز CI هست با نماد SEI. نسبت به بقیه آلت کوین ها تو وضعیت مناسبی قرار داره، آنچنان رشدی رو ثبت نکرده، تو یک روند اصلاحی بوده و الان میشه گفت تو نقطه مناسبی هست که بشه این ارز رو خرید کرد و تقریبا روی یک لاین صعودی قرار داره. من این یه رفرش بزنم نمودارم و تو یک لاین صعودی قرار داره و میتونه یک فرصت خوب باشه برای سرمایه گذاری. میبینید کفهای جدیدی که داره میزنه نشون میده که تمایل داره به صعود تا ریزش. از طرفی هم بخوایم یک نگاهی به الگوی شکل گرفته داشته باشیم، میشه براش یه الگوی کاپ هم در نظر گرفت با توجه به وضعیتی که داره. از این نقطه تقریبا یک الگوی کاپ براش در نظر گرفت به این شکل و اینم دسته کاپ ما میشه. یک کانال تقریبا نزولی براش در نظر بگیریم، یه چنین کانالی قرار داره، میشه دسته کاپ اینو در نظر گرفت براش. اینم بیارم بالا، یه چنین چیزی و تقریبا میبینی این ترند رو شکونده و یه اوردر بلاک صعودی رو اینجا شکل داده. حالا بماند که ما اندازه عمق این کاپ انتظار داریم تا یه چیزی هولوش محدوده بالای $1.10، $1.12 تا سقف این تارگت ببینه و بعد از اون دوباره لایو بازار شرایط رو بررسی کنیم. ولی در حال حاضر تو قیمت مناسبی قرار داره، نقطه مناسبی حمایت شده. تقریبا میبینید تمام این سه کندل نزولی آخر رو با یک کندل پوشش داده و 3-4 کندل سبز روزانه نشون میده که وارد یک فاز صعودی شده. و اگر دیشب گرفته بودم توی همین نقاط تقریبا 40 سنت، 41 سنت، 42 سنت، دیشب که نه 2-3 روز پیش اگه گرفته بودم تنبلی نمی‌کردم، تو نقطه مناسبی بود. ولی خب الان هم نقطه بدی نیست، میتونیم انتظار داشته باشیم توی همین نواحی حرکت رنجی رو تو محدوده 40 تا 44 سنت رو به ما بده و حرکت خوش آغاز کنه. اما یه نکته خیلی مهم داره، توی خریدتون باید به این نکته دقت کنید که این اوردر بلاک نزولی 50 سنت تقریبا عدد فوق العاده مهمیه. یعنی اگر بخواد وارد یک فاز صعودی بشه باید این عدد 50 سنت رو ازش عبور کنه و بعد از اون یه پولبکی توی این نواحی داشته باشیم که یک پامپ قدرتمند منطقی رو ازش ببینیم. پس اگر قرار خریدی بکنید این نایه 50 سنت رو حتما در نظر داشته باشید. من معمولا تو همین نقاط روی ترند لاین معمولا ریسک میکنم، خرید خودم رو انجام میدم. ولی خب اگه خرید مطمئن‌تر میخواید داشته باشید بعد از عبور از این نایه 50 سنت میتونید خرید خودتون داشته باشید. حداقل اولین تارگت ما 71-2 سنت خواهد بود و دومیش $1.10. یه سود تقریبا 100% رو توی کوتاه مدت و میان مدت میتونه به ما بده. تو بلند مدت هم حالا با آلت سیزن شرایطش رو بررسی میکنیم. یکی از اون آلت کوین هاییه که میشه گفت جا مونده از بازاری که رو به رشد بوده. تقریبا این ارز CI توی اصلاح بوده و تقریبا با کفهای جدیدی که داره میده، کفایی که بالاتر از کف قبلی ان، نشون میده که داره وارد یک فاز صعودی میشه. ارز بعدی ارز چیلیز CHZ. این ارزم بخوایم در نظر بگیریم نسبت به گذشته خب خیلی نسبت به گذشته فاصله گرفته از سقف خودش و این فاز صعودی که توی رشد قبلی داشته و تقریبا موجی که تکمیل کرده، اگه بخوایم یک فیبوناچی براش در نظر بگیریم، میبینیم که دقیقاً تا محدوده 786 برای ما یه اصلاحی داشته. تقریبا این موج صعودی و 80% رو اصلاح کرده و برگشته دقیقاً وارد یک فاز صعودی شده. و دقت کنید به این کندل روزانه، به چه زیبایی نشون از برگشت به موج سوم صعودی ما داره میده. تقریبا اینجا یک محدوده رنجی داره شکل میگیره
بعد از عبور از سقف 98,000 سنت یا 9 سنت 10 سنت تقریبا بخوام بگم، بعد از این وارد یک فاز صعودی خواهد شد. یک مقدار رو محدوده 11 سنت هم میشه صدی که این ارز رو توی این قیمت بخواد اذیت کنه، ولی با توجه به شکل صعودی که دارم میبینم احتمالاً تو آلت سیزن به راحتی ازش عبور کنه و تا عدد 14-15 سنت چیزی سر راهش نخواهد بود و عدد بعدیش تقریبا 17 سنته. بچه‌ها گذشته این ارز رو دقت بکنید تو چه قیمت هایی بوده و چه اصلاحایی شکل گرفته ازش. تقریبا یه چیزی هولوش 70-80 سنت تا $1 هم رفته بوده و الان تو نقطه خیلی مناسبی قرار داره. با توجه به این دوتا کفی که این محدوده برای ما شکل داده، یه باکسی هم بخوایم براش در نظر بگیریم توی این محدوده، میبینیم که فعلا توی این باکسه، یعنی هنوز توی این محدوده است و تقریبا نقطه کم ریسکیه برای ارز چیلیز و با شکست 16 سنت از این باکس هیچ چیزی هولوش تقریبا 28 تا 30 سنت تارگت بعدیش خواهد بود. توی همین نقاط هم اگر بخواید خریدی داشته باشید، یه چیزی هولوش 200% تا عدد 28 سنت به شما بی دردسر خواهد داد با عبور از این تارگت 16 سنت. نقطه مناسبیه، جامونده بازار میشه بهش لقب داد و میشه با ریسک کم یه درصد کوچکی از سبد سرمایه گذاری رو به انتخاب خودتون به این ارز اختصاص بدید. به نظر من به ریسکش میارزه و با توجه به کفایی که حالا داره شکل میده و بالاتر از کفهای قبلیه، میشه گفت وارد یک فاز صعودی در آینده بشه و تو آلت سیزن یک رشد خوبی رو بکنه. که حالا بچه‌ها روزهای گذشته معرفی کردم، دقت کنید انتظار داشتیم تو این محدوده یه رنجی رو بزنه، یک کوچولو بازی کرد و یک اوردر بلاک صعودی رو برای ما شکل داده و بالای این ناحیه کندل روزانه پرقدرت بسته بشه و بمونه روی این ناحیه بخواد بازی کنه. تقریبا از همین $2 حرکت خودش رو آغاز خواهد کرد. البته روی $2.30 تا 40 سنت یه مقاومت خیلی مهم سر راه این ارز هست. تقریبا توی یه چنین محدوده‌ای میتونیم براش در نظر بگیریم، یه چنین محدوده‌ای توی عددهای تقریبا $2.60، یعنی اگه قرار باشه وارد یک فاز صعودی پرقدرت بشه $2.60 رو عبور کنه، فکر نمی کنم سر راهش عددی باشه که بخواد اذیتش کنه تا محدوده $4. یعنی بعد از وارد شدن فاز صعودی شدن عددی که صد راهشه $4، یعنی تا اونجا هیچ تارگتی نیست که بخواد، هیچ مقاومتی نیست که بخواد اذیتش کنه ارز اوپی رو. و میبینید دقیقاً با شکل شمایلی که کشیدیم گفتیم اگر اصلاحی به نواحی پایین داد توی این نقاط مناسب خریده. پله اولمون رو همینجا خریدیم و انتظار داریم تا عدد بعدی $2.60 و به بالاتر بره. یکی از اون ارزایی که میشه گفت جامونده بازاره، ارز پول یا همون POL یا همون متیک سابقه. بچه‌ها یک موج صعودی داشته، یه اصلاحی رو داده، میره برای سومین موج، منتها دو تا عدد مهم سر راهشه با عبور از این اعداد. یعنی ببینید با عبور از 64.5 سنت میشه گفت دیگه کامل میره وارد فاز صعودی بشه، ولی فعلا توی همین نواحی تقریبا 50 سنت ارزنده است برای خرید و احتمال میدم حالا با توجه به این صعودی که دارم میبینم تقریبا 618 فیبوناچی هم توی این محدوده پر کرده. یک کندل خیلی خوشگل ما اینجا داریم میبینیم که بقیه کندل ها بالاتر از کف این کندل قرار دارن و این نشون میده که میتونه در روزهای آینده وارد یک فاز صعودی بشه و بالای $1 تارگت ما خواهد بود برای این ارز. یه چیزی هولوش 100% رو توی میان مدت و کوتاه مدت به ما خواهد داد. اما با توجه به این اوردر بلاک صعودی و این مقاومت سر راه، برای دوستانی که میخوان کم ریسک تر قدم بردارن برای خرید این ارز و حالا تو کف شکارش نکنن، تو یک جای مطمئن خرید خودشون رو انجام بدن، بالای عدد 66 سنت کندل روزانه بستشه، بالای این عدد میتونه یک فرصت مناسب باشه. از جامونده های بازاره که به نظرم در بلند مدت با توجه به مارکت کپش میتونه حتی تا $2 تا $3 هم پیش بره، ولی فعلا تارگتی که براش مد نظر دارم، اولین تارگت همین 66 سنت، دومین تارگت $1.10 برای ارز پول. فعلا بازارم تقریبا شرایط سبزی رو داره تجربه میکنه. خیلی از ارزهایی که معرفی کردیم تو همون نقطه‌های روزهای گذشته، اولین پله ما یه چیزی اولش تقریبا 20 تا 30% خیلی از ارزها رشد کردن. دوج کوین بوده، لینک بوده، ارز بانک بوده،
APT بوده، ارزایی بودن که معرفی کردیم و تقریبا یک رشد 20 تا 30% رو توی این روزا تجربه کردن. هنوز ما با اون آلت سیزنی که مد نظرمونه فاصله داریم و لحظه شماری میکنیم برای اتفاقش. اونجا تا اون روز، تا اون اتفاق، ما میایم سعی میکنیم ارزهای مختلف رو با شرایط مختلف تو حوزه‌های مختلف، دیفای، AI، وب 3 بررسی کنیم، سبد خودمون رو تکمیل کنیم برای انشالله آلت سیزن یه سود خوبی رو کسب بکنیم. اینم از این. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید و امیدوارم که مثل همیشه پرسود باشید. فعلا بدرود.